این مرغ بریونی گوش از سرت میبره وقتی اولین برش رو بهش بزنی. هم خوش رنگه و آبدار، هم حسابی مغز پخت شده. این مرغ بریونی رو با دستور من با هواپز درست کن، ببین چی میشه. برای دیدن ویدیوهای بیشتر خوشحال میشم کانالمو سابسکرایب کنی. سلام، چطورین؟ امیدوارم حال دل تک تکتون خوب باشه. امروز میخوام براتون مرغ شکمپر درست کنم، اونم با هواپز. پس بریم بهتون بگم چطوری یه مرغ شکمپر آبدار و خوشمزه با هواپز درست کنیم. بریم، منتظرتون نذارم. مرغ کامل رو دیشب گذاشتم توی آب و نمک. قشنگ آب تا سطح مرغ باید بیاد و نمک بریزید، حداقل 2 قاشق برای یه مرغ مثلا 1.5 کیلو بذارید تو آب و نمک. الان این آبش رو خالی میکنم، مرغ رو میارم و بهتون میگم که مواد داخلش رو چی میریزم و رو سطحش هم پوستش رو با چی تمدار میکنم. ببینید برای طعم‌دار کردن مرغ من اندازه یه قاشق غذاخوری روغن زیتون میریزم. میتونید روغن سرخ کردنی معمولی هم بریزید. این روغن زیتون برای سرخ کردنیه، یعنی برای سرخ کردن، نقطه دود بالایی داره. روغن زیتون معمولی رو نمیتونید برای تو حرارت بالا استفاده کنید. من یه مقدار زردچوبه میریزم. اینا همشون 1 قاشق غذاخوری. فلفل سیاه، پول بیبر، نمک، اینم یه فلفل تنده، پودر تخم گشنیز، تقریبا یه قاشق چایخوری پر و پاپریکا. پاپریکای من یه ذره تو رطوبت مونده، سفت شده. مرسی. حالا اینو قشنگ هم میزنم. روغن سرخ کردنی نیست. شاید ببینید اینجوری باید بشه. یه دستکش تمیز دستمون میکنیم. من دستکش لاتکسام تموم شده، فرق نمیکنه، دستکشتون فقط تمیز باشه دیگه. از این مواد اول داخل شکم مرغ میریزم. یه ذره اینجوری بریزین کف دستتون راحت‌تر. کل شکم مرغ رو اینجوری بزنید. سطح مرغ هم همینجوری از این ادویه کامل بزنید. تا اونجایی که میشه زیر پوست مرغ هم میزنم. بچه خیلی مهمه که پوست مرغ حتما باشه، چون اگه بدون پوست مرغ بذاریم مرغ خوش میشه. تو فر و هواپز هم فرقی نمیکنه، مرغ با پوست باشه خیلی بهتره. ببین تا اونجاهایی که دستتون میرسه زیر پوست مرغ هم قشنگ بزنید. اینو پلاستیک میکشیم میذاریم نیم ساعت تا 1 ساعت دوباره توی یخچال استراحت کنه. اول از همه یه پیاز متوسط رو پوستش رو میکنم، هر طوری که دوست دارین، حلقه‌ای یا چنگاج برش بزنید. لیموها رو حلقه میکنم.
فلفل دلمه‌ای، بچه این فلفل تندا، فلفل سبز بلندا که یه ذره تنده، هم مزه خیلی خوبی به مرغ و گوشت میده، همین که فوق العاده است واقعا. یه تندی خوبی داره کلا، خیلی هم تند نمیکنه. ولی اگه کلا به غذای تند حساسین استفاده نکنیم. مثلا من همین یه ذره به نظرم کافیه، خیلی خوشمزهش میکنه. حالا من میخوام فلفل قرمز درستن، چون ما کلا تند غذای تند زیاد میخوریم، میتونید اینو حذف کنید. اینو من 2 قسمت میکنم و اینم میذارم تو شکم مرغ. خیلی خوشمزهش میکنه. بچه مرغمون تو یخچال استراحت کرد. من الان برداشتمش بعد نیم ساعت و میخوام که تو شکمش رو پر کنم. من چند تا سی رو پوست رویش رو کندم، این سراش هم گرفتم و شستمش. نیازی نیست کامل پوستاشون رو بگیرین، همینجوری میخوام بذارم داخل شکم مرغ. فقط حواستون باشه که مرغ زیرتون کپک زده توش نباشه. بعد اینو اینجوری میذارم، 2 تاشو میذارم این ته. پیاز میریزم. قشنگ شکم مرغتون رو پر کنید. اینجا رو یه سوراخ میزنیم و اینجا برای خدا پاره نشیم. شکم مرغ کاملا بسته میشه. حالا رو سطح مرغ هم من لیمو ترش میریزم. رو حالت ایر فرایر درجه 180 190 درجه 190 مدت زمان 30 دقیقه 20 دقیقه مدت زمان 20 دقیقه میذارم که گرم بشه، قشنگ و داغ بشه. یه فویل بذارم کاغذ. بچه مرغ رو به سمت رون، به سمت بالا میذارم. این قسمت های رونش رو چند تا سوراخ اینجوری عمقی با نیمک چاقو میزنم. قسمت هایی که خیلی عمق داره و رون دیرتر میپزه بزنید، زودتر میپزه، بهتر میپزه. خب داغ شد. حالا من اینو اول کاغذش رو میبندم و بعد با فویل اینو کامل میبندم. نه پس داغه. اینو برمیداریم. بچه ها هواپزو رو درجه حرارت 180 مدت زمان 30 دقیقه تنظیم کردم. 30 دقیقه که تموم شد برش میگردونیم و دوباره 30 دقیقه دیگه طرف دیگه مرغ رو میذاریم. برای سسش یه دونه پیاز متوسط رو به صورت خلالی خورد کردم، میتونی نگینی هم خوردش کنی.
فرقی نمیکنه. تفتش دادم، یه ذره که طلایی شد زرشک شسته شده و یه قاشق رب هم بهش اضافه کردم. تفت دادم و بهش تقریبا 2 لیوان آب جوش اضافه کردم. بعد میذاریم روی گاز تا قشنگ جا بیفته. اگه خیلی دوست ندارین ترش بشه، چون زرش طعم سسو ترش میکنه، میتونین یه قاشق شکر هم بهش اضافه کنین. نمک و فلفل هم اضافه کردم و تمام. این سس خوشمزه‌اش حاضره. خب 30 دقیقه که تموم شد، یه طرف مرغمون کامل سرخ شده. حالا مرغ رو باید برگردونیم و دوباره 30 دقیقه دیگه رو درجه حرارت 180 بذاریم تا اون سمتش هم کاملا سرخ بشه. فویل رو فعلا بر نمیداریم، همینجوری که میبینی آب مرغ توی فویل جمع شده. طرف دیگه‌ش هم که کامل سرخ شد، من از هواپز درش آوردم، چون زیرش دوباره یه حالت نرم شده و دوباره برگردوندم و یه 5 دقیقه دیگه گذاشتم تا کامل اون سمتش هم سوخاری بمونه. اون آب مرغم از تو فویل توی سس ریختم و با سس مخلوط کردم که آب مرغ خوشمزه‌اش میکنه. بچه این 5 دقیقه اضافه کاملا دلخواهه، من فقط واسه اینکه سطحش سوخاری تر بشه گذاشتم، میتونید نذارید. خب 5 دقیقه هم تموم شد و مرغ بریونی ما حاضره. حتما با این دستوری که گفتم درستش کن و نوش جان کن، خیلی خوشمزه میشه واقعا.